سلام، سروشم. امروز یه مدل منچ غیر تاسی میخوام بهتون معرفی کنم. یه بازی فامیلی گیم باحال، منچ کارتی که یه سگم توی بازی هست، حرکت میکنه، مهرهاتون رو گاز میگیره و اتفاقات جالبی توی بازی میفته. بریم که چیدمان و اجزای بازی رو ببینیم. خب صفحه بازی که به این صورت باید این قسمت چرخانش رو وسطش با پیچ و مهره‌ای که توی جعبه بازی هست به هم وصل کنید و هر بازیکنی توی حالت 4 نفره 4 تا مهره داره که توی این قسمت‌های خونه همرنگ خودش قرار میده. اینها در واقع جاهایی هست که بازیکن‌ها از اینجا باید بازی رو شروع کنن و 4 رنگ مهره، یک سگ سیاه که بعداً میگم جاش کجا هست، کجا باید قرار بگیره، یک تاس که برای تعیین نوبت، فقط تعیین نوبت شروع کننده بازی ازش استفاده میشه، در جریان بازی کاربردی نداره، و کارت های بازی، کارت های از شماره 2 2 3 5 و 6 8 و 9 و 10 1 11 12 و 13 از هر کدومش ما 8 تا داریم، 10 تاست میشه 80 تا، و کارت های مغناطیسی جابجایی، کارت های کپی کننده، کارت 4 مثبت و کارت 1 تا 7 که از هر کدومش 6 تا هست، اینا هم میشه 30 تا، کلا 110 تا کارته. این تاس برای تعیین بازیکن شروع کننده هست و همه بازیکن ها تاس میندازن. کسی که تاس کمتری بیاره میشه دیلر، یعنی کسی که باید کارت ها رو بر بزنه و برگ بده به همه، و بازیکن سمت چپش میشه شروع کننده. هر دور بازی همه این کارت ها با هم بر میخوره و نفری 5 تا کارت به همه داده میشه و هر بازیکنی توی نوبتش یک کارت از دستش بازی میکنه، کار اون کارت رو انجام میده. کار کارت ها رو کامل براتون توضیح میدم که هر کارتی چه قابلیتی داره و بعد نوبت نفر بعد میشه. به همین ترتیب میچرخه تا همه بازیکن ها هر 5 تا کارتشون رو بازی کنن و یک دور بازی تموم میشه. اگر این دور به عنوان مثال من بازیکنی باشم که کارت پخش کردم، دور بعدی نفر سمت چپ هم کارت پخش میکنه و به همین ترتیب کارت پخش کن عوض میشه و میچرخه. و اگر در جریان بازی در یک لحظه ای از هر دور بازی یک بازیکنی نتونه هیچ کارتی بازی کنه، یعنی کارتاش به دردش نخورن و از قابلیت کارتاش نتونه استفاده کنه، در جا همه کارتاش رو دیسکارد میکنه و توی اون دور دیگه هیچ کارتی بازی نمیکنه، نوبتش به پایان میرسه. این توضیحاتی که دارم میگم برای حالت 4 نفره است. حالت 2 و 3 نفره یه تفاوتایی داره که آخرش بعد از اینکه 4 نفره رو کامل توضیح دادم براتون میگم. حالا قابلیت کارتا رو یک به یک براتون بگم. اول اینکه بازیکنی که توزیع کننده هست، نفر سمت راستش محل این سگ بازی رو مشخص میکنه. این یک سگ هست که توی صفحه بازی حرکت میکنه و مهرهاتون رو گاز میگیره. بازیکن نفر سمت راست دیلر جای این سگ رو مشخص میکنه و این صفحه هم صفحه چرخانی هست که به این شکل میچرخه. اول بازی باید یه طوری قرار بدید که این 4 تا استخونه پیدا باشن و علامت پنجه سفید روی سفید، پنجه سیاه روی سیاه قرار میگیره. برچسب هایی که روی مهره ها هست اینجا کاربرد نداره و مهره ها همشون یکسان در نظر گرفته میشن، برای حالت های دیگه ای از بازی هست. حالا قابلیت کارت ها رو بگم. این کارت که 1 11 و با این علامت مثلث سیاه هست چند تا قابلیت داره. یا باهاش میتونین مهرهتون رو یه دونه جابجا کنین، یا میتونین 11 تا جابجا کنین، یا میتونین یک مهره از اینجا بردارین و توی خونه شروعتون قرار بدین که بتونین اینجا دور بزنین و وارد جریان بازی بشین. همینجا این رو باید بگم که اول بازی برای راند اولین ترن راند اول همه بازیکن‌ها یکی از مهره‌هاشون رو اینجا قرار میدن، یعنی همه بازیکن‌ها یک مهره برای حرکت دادن دارن. کارت بعدی که میخوام بهتون بگم شماره 2 3، اینها فقط به اندازه عددش میتونید مهرتون رو جابجا کنید و شما باید از اینجا دور بزنید، یک دور کامل بزنید، برگردید مجدداً به خونه شروع خودتون و از اینجا بعد وارد بشید. یعنی شما باید
دور بزنید، بیاید از اینجا رد بشید، وارد خونه بشید. اگر زیادی رد بشید و اینجا قرار بگیرید، یک دور دیگه باید اضافی بزنید. یعنی برای رفتن به درون خونه‌تون، این خونه نهاییتون، باید اینجاها قبل از مثلث خودتون استاپ کنید، اینجاها متوقف بشید و بعد با یه کارتی با یه حرکت از اینجا رد بشید، وارد خونه خودتون بشید. این خیلی نکته مهمی هست. اگر مجبور بشید اینجا بیاید، بعداً باید یک دور دیگه بزنید. از اینجا نمیتونید بعد از استاپ کردن دوباره وارد خونه بشید، مثل حالت شروع بازی. و کارت های بعدی که میخوام براتون بگم، کارت های 5 و 6 هستن. اینها رو اگر بازی کردید، میگه همون مقدار، یعنی 5 تا یا 6 تایی که خودتون حرکت میکنید، سگ بازی رو هم میتونید جابجا کنید. یعنی اگر مهره خودتون رو میتونید 5 تا یا 6 تا جابجا کنید، به همون تعداد سگ رو هم جابجا میکنید. سگ توی حرکت کردنش، سگ منظور مهره سیاه هست، یه قابلیتی داره که اگر به هر مهره‌ای برسه گاز میگیره اون رو و انگار مهره رو میزنه، برش میگردونه به خونه شروع. و این سگ اگر به اینجا برسه، به این خونه‌ای که این علامت رو داره، از اینجا میپره. تنها خونه‌ای که سگ نمیتونه اونجا وارد بشه و مهره ها رو گاز بگیره این مهره هست، چون سگ میاد از اینجا عبور میکنه، رد میشه، میره. خب اینم از این قابلیت سگ. کارت های 8 و 9 دوباره فقط حرکت هستن. 8، 9 و 10 اینا فقط حرکت هستن، هیچ کاری انجام نمیدن. همینطور 12، 13. علاوه بر این که میتونید باهاش 13 تا حرکت کنید، قابلیت وارد کردن به صفحه بازی رو هم داره براتون. یعنی میتونید 13 بازی کنید، یه مهره از اینجا بذارید روی مثلث خودتون، علامت مثلث داره. کارت های قرمز رنگ که اینها دستوری هستن اکثرا، این کارت میگه هر کارتی قبل از این بازی کردین، کار اون کارت رو کپی میکنین و به عنوان مثال اگر کارش متغیر بود، حالا میگم چه اتفاقی میفته، خودتون انتخاب میکنین که از بین حالتهای متغیرش کدومش رو انتخاب کنین و یه تبصره هم داره که جلوتر میگم بهتون. این کارت رو اگر بازی کنین، کارت جابجایی هست، میگه یکی از مهره های خودتون رو میتونید با یکی از مهره های دیگه عوض کنید. این کارت مغناطیس هست، یا حالا به این صورته که میگه اگر این رو بازی کردید، میرید میچسبید به مهره جلویی خودتون، هر مهره‌ای باشه، مهره خودتون باشه یا مهره حریف باشه یا مهره همتیمیتون باشه. جریان همتیمی رو هم جلوتر براتون میگم. این کارت میگه بین خودتون و همتیمیتون میتونین 4 تا حرکت رو تقسیم کنین. میتونین 4 تاش رو از مهره خودتون برین، میتونین 4 تاش رو از مهره حریفتون برین، یا میتونین بین خودتون و حریفتون تقسیم کنین. حالا حالت 4 نفره، بازیکن‌ها 2 به 2 با هم یار هستن، یعنی زرد با آبی یاره، سبزم با قرمز یاره، یعنی این دوتا با هم یه تیمن، این دوتا با هم یه تیمن. این فقط برای حالت 4 نفره هست. توی حالت تیمی اگر شما تمام مهره هاتون رو رسوندین به خونه خودتون، هنوز مأموریتتون تموم نشده، باید به همتیمیتون کمک کنین که همتیمیتون هم تمام مهره هاشو به خونه خودش برسونه و بنابراین توی نوبتتون مثل حالت عادی کارت بازی میکنین، ولی کارتتون رو تأثیرش رو روی یارتون اعمال میکنین. دقت کنین، این درسته که بازیکن‌ها با هم یار هستن، در جریان بازی بازیکن‌ها همتیمی‌ها اجازه ندارن با هم صحبت کنن، تبادل نظر کنن و فقط میتونن به همدیگه کمک کنن. حالا قابلیت کارت‌ها رو گفتم همه رو. این کارت 1 تا 7 رو نگفتم. میتونید خودتون انتخاب کنین بین 1 تا 7 خونه مهره خودتون رو جابجا کنین و به همون اندازه هم بعدش سگ رو جابجا می‌کنین. توی این کارت و این کارت‌های 5 و 6 که باید هم مهره خودتون رو جابجا کنین هم سگ بازی رو، اگر نتونید مهره خودتون رو اون مقدار حرکت کنین، سگ بازی هم حرکت نمی‌کنه. و این مهره‌های اضافی هم برای حالت 2 و 3 نفر است که جلوتر بهتون میگم. خب حالا نکته دیگه که میخوام بهتون بگم، اگر بازیکنی اینجا قرار بگیره مهره‌اش، بازیکن‌های دیگه یا خود بازیکن اگر به این نقطه برسن نمیتونن از اینجا عبور کنن، یعنی انگار پشت سرش گیر میکنن. فقط سگ هست که میتونه بیاد اینجا و از اینجا عبور کنه، رد شه بره. بقیه بازیکن‌ها نمیتونن این کار رو انجام بدن. خب اگر در جریان کارت بازی کردن ها و حرکت دادن مهره ها، هر مهره‌ای به یکی از این
80 جایی که علامت پنجه داره برسه، چه پنجه سفید چه پنجه سیاه، اون بازیکن باید این صفحه گردان رو 90 درجه در جهتی که خودش انتخاب میکنه بچرخونه. به عنوان مثال اگر اینجا بیفته باید 90 درجه در جهت عقربه ساعت یا 90 درجه در جهت خلاف عقربه ساعت بچرخونه. برای اینکه گم نکنید و اشتباه نکنید، یه جوری هست که این پنجه ها وقتی که حرکت میکنن دوباره میرسن به جایی که پنجه همرنگش اونجا قرار داره. پنجه سفید با 90 درجه چرخش میرسه به پنجه سفید و به همین ترتیب پنجه سیاه به پنجه سیاه میرسه و باید حواستون باشه 90 درجه رو کامل بچرخونید. و اگر اقدام به چرخش کردید و دیدید داره اتفاق بدی میفته، نمیتونید وسط راه پشیمون بشید، جهت رو عوض کنید. باید همون جهتی که شروع کردید و تا پایان 90 درجه رو بچرخونید. و نکته دیگه که باید بگم، علاوه بر این خونه که باعث سد معبر میشه، مهره‌های خودتون هم که وارد خونه میشن سد معبر میکنن برای بقیه مهره‌های خودی. یعنی اگر یک مهره دیگه بخواد وارد خونه بشه اینجا گیر میکنه. باید این مهره رو اول برسونید به منتهای لایه ته خونه تا بعد بتونید مهره‌های دیگه‌تون رو وارد خونه خودتون بکنید. و برای حالت 2 و 3 نفره تفاوت‌هایی که وجود داره، هر بازیکن به جای 4 تا مهره 5 تا مهره دریافت میکنه و هر کسی مهره پنجمش رو روی خونه شروع قرار میده. و اگر در جریان بازی هر 5 تا مهره یه بازیکن خورده بشه، یعنی کشته بشه، مهره پنجم دیگه بیرون میاد از صفحه بازی و باید با 4 تا مهره به کارش ادامه بده. و حالت‌هایی که اتفاق میفته که ممکنه در اثر یک کارتی شما مهرتون بیاد روی خونه پنجه قرار بگیره، که مثال میزنم براتون. فرض کنید اگر کارت مغناطیسی رو بازی کنید، یه مهره اینجا باشه و مهره شما مثلا از اینجا کشیده بشه بیاد اینجا قرار بگیره، باز هم اثر پنجه اعمال میشه و این صفحه رو باید 90 درجه بچرخونید. البته این کارت مگنت بود، برای کارت مغناطیسی این مثال رو گفتم. و برای کارت جابجایی، اگر از کارت جابجایی استفاده کنید و جای 2 تا مهره رو عوض کنید، مهره جدیدی که وارد این نقطه میشه عمل پنجه رو، یعنی گردش رو نباید انجام بده، چون قبلا اینجا یه مهره بوده و مهره جدیدی که اینجا وارد میشه دیگه اون کار رو انجام نمیده. برای کپی کردن، اگر یه کارتی قبلا خودتون بازی کرده باشید که کارت قابلیت متغیر داشته باشه و شما کارت کپی رو روش بازی کنید، خودتون این بار دوباره انتخاب میکنید که بین 1 تا 7 کدومش رو انجام بدید. و اگر دوباره روی کارت کپی بازی کنید، دیگه دقیقاً باید عددی که قبلا دور قبلی انتخاب کردید همون رو کپی کنید، دیگه حق انتخابی ندارید. کل اتفاقات رو گفتم. همه این کارت ها بر میخورن. فقط تو حالت 2 و 3 نفره اگر کارتی بازی کردید که مربوط به کارت همتیمی بود، به جاش میتونید کارت های بازیکن های دیگر رو جابجا کنید. یعنی اگر قرار هست مثلا 4 رو بین مهره خودتون و همتیمیتون تقسیم کنید، 4 رو بین مهره خودتون و یکی از حریفاتون میتونید تقسیمش کنید. و اگر در جریان بازی تو حالت 2 و 3 نفره یک بازیکنی نتونه هیچ کارتی بازی کنه، یک کارت دیگه از دسته کارت ها میکشه و کارت خودش رو دیسکارد میکنه. اگر کارت جدید رو هم نتونست بازی کنه، اون کارت رو دوباره دیسکارد میکنه و اون نوبت انگار کاری انجام نمیده که بازیکن‌ها همه تعداد کارت‌های دستشون با هم برابر باشه. مرسی که ویدیو رو تا اینجا نگاه کردین. اگر سوال یا نظری در مورد بازی دارین حتما برامون کامنت بذارین. امیدوارم تندرست باشین. خدا نگهدار.